عبرانیان فصل دوم. به این سبب ما باید از چی بیشتر با آن چی شنیده ایم توجه کنیم، مبادا گمراه شویم. صحت کلامی که به وسیله فرشتگان بیان شد چنان به ثبوت رسید که ارخطا و نافرمانی نسبت به آن به جزای درست روبرو می شد. پس اگر ما نجات به این بزرگی را نادیده بگیریم، چگونه می توانیم از جزای آن بگریزیم؟ زیرا در ابتدا خود خداوند این نجات را اعلام نمود و آنانی که سخن او را شنیده بودند حقیقتش را برای ما تصدیق و تأیید کردند. و در عین حال خدا با آیات و عجایب و انواع معجزات و عطایای روح القدس مطابق اراده خود گواهی آنان را تصدیق فرمود. خدا فرشتگان را فرمان روایان دنیای آینده، دنیایی که موضوع سخن ماست، قرار نداد، بلکه در جای گفته شده است: انسان چیست که او را به یاد آوری؟ یا بنی آدم که به او توجه نمایی؟ اندک زمان او را از فرشتگان پستر گردانیدی، تاج جلال و افتخار را بر سر او گذاشتی و همه چیز را تحت فرمان او در آوردی. پس اگر خدا همه چیز را تحت فرمان او در آورده، معلوم است که دیگر چیز باقی نمانده که در اختیار او نباشد. اما در حال حاضر ما هنوز نمی بینیم که همه چیز در اختیار او باشد. اما عیسی را می بینیم که اندک زمانی از فرشتگان پستر گردیده و اکنون تاج جلال و افتخار بر سر دارد، زیرا او متحمل مرگ شد تا به وسیله فیض خدا به خاطر تمام آدمیان طعم مرگ را بچشد. شایسته بود که خدا آفریدگار و نگهدار همه چیز برای اینکه فرزندان بسیاری را به جلال برساند، عیسی را نیز که پدید آورنده نجات آنان است، از راه درد و رنج به کمال رساند. آن کس که مردم را از گناهانشان پاک می‌گرداند و آنان که پاک می‌شوند همگی یک پدر دارند و به این جهت عیسی آر ندارد که آدمیان را برادران خود بخواند، چنان که می‌فرماید: نام تو را به برادرانم اعلام خواهم کرد و در میان جماعت تو را حمد خواهم خواند. و نیز گفته است: و او توکل خواهم نمود. باز هم می فرماید: من با فرزندانی که خدا به من داده است در اینجا هستم. بنابراین چون این فرزندان انسانهای دارای جسم و خون هستند، او نیز جسم و خون به خود گرفت و انسان گردید تا با وسیله مرگ خود شیطان را که بر مرگ قدرت دارد نابود سازد، و آن کسانی را که به سبب ترس از مرگ تمام عمر در بردگی به سر بردند آزاد سازد. البته او برای یاری فرشتگان نیامد، بلکه به خاطر فرزندان ابراهیم آمده است. پس کاملا لازم بود که او از هر لحاظ مانند برادران خود شود تا به عنوان کائن اعظم آنان در امور خدا رحیم و وفادار باشد، تا گناهان مردم را کفاره نماید. چون خود او وسوسه و رنج دیده است، قادر است آنان را که با وسوسه ها روبرو هستند یاری فرماید.